کات دیگه نه No problem. How are you, mister? This is my inner Iron Sheikh coming out. You don't know Iron Sheik, do you? No, You don't know do you know Iron Sheikh from WWE wrestling? It's old school, 80s. What year were you born? 90? Okay, That's one. but still. Nobody. I mean, we barely made that generation. Yeah. We were the last one. Nobody. Oh, تیام جان. خوبی؟ مرسی که منو دعوت کردین. قربونی شما برم. فراتون این بسم. برنامه متعلق به شماست. ولی چقدر عوض شد از همه چیز از زمانی که ما آخرین بار جلوی دوربین بودیم. هنوز به این حد از طبیعی بودن انگار نرسیده بودن مجریای تلویزیونی. اون موقع هم که کارگردان میگفت اکشن. خب تیام جان شنیدم که این هفته نه؟ آره. ولی دیگه نیست اینجوری. نه دیگه الان بانو هم اینجاست و میره و میاد و آواز میخونیم و حاجی خوندن رو میذاری اول؟ ولی راجب اینی که گفتی از یه محیطی که اومدیم که یهو مثلا اکشن خب مثلا تون صدا هم عوض میشه. ببین دوربینه ناخودآگاه این اتفاق میفته که تو 1% به خصوصی چیزی شبیه فیلتر میره رود. این اصلا تو اجتماع اتفاق میفته. تو وقتی از اتاق خوابت میای بیرون که نمیتونی همون جوری وارد اجتماع بشی. خیلی سخت شده به نظر من امکان این ماجرا که تو اعتماد کنی اینقدر به همه که من خودم از دید خودم این دلیلش اینه. شاید حالا تو رو نمیدونم، من اصلا خودم میگم. اصلا خودت بگو چطور شد که اینو شروع کردی؟ What's happening؟ و من چرا اولین مهمون نبودم؟ What the fuck man؟ تو اتفاقا قرار بود سومی باشی. ما با هوشنگ عزیز هوشنگ توضیح گرفتیم و تو در جریانی که چی شد فایلاک از بین رفت. در حد یه تکست از طرف بخش فنی اینجا برام اومد که آره ببخشید تصاویر درست از کارت به خوشم میاد که میگی، چون قشنگ میتونستی مثلا نگی، مثلا بگی که نشد و نمیدونم. نه آره آخه مسئله اینه که ما جمعه ها قرار پخش کنیم. این هفته میشه شنبه. یک به اون دلیل، دو اجرای تئاتر داشتیم این هفته با خود هوشنگ عزیز و نیوشا، اینه که خیلی فشرده شد. بعد یه برنامه‌ای هم هست تبلیغ کنیم اینجا. یه برنامه‌ای هست نه واقعا 25 اکتبر که من قرار بود مستند آخه درست کنم راجع به کاباره تهران، راجع به تاریخچه‌اش، قصه‌اش و یه جای عجیبی وقتی بهش فکر می‌کنی. یعنی برای من و تو دست کم آدمایی که از دور و خیلی دیرتر آشنا شدیم با این ماجرا که فکر کنه انقلاب شده، یه سری خواننده اینجان و کجا برن چیکار کنن و یه جا هست، یک جا و همشون یعنی پناه میبرن و آقای احمد مسعود بنیانگذارش این محیط رو فراهم میکنه و 50 سالگی کاباره تهرانه. قرار بود این مستند ساخته شه، ولی الان قراره یه گلا داشته باشین. دقیقاً یه حالت بزرگداشت، جشنواره، مینی کنسرت، ولی خیلی باحاله. یعنی آدمایی دارن میان که بعد از سالها خیلی‌ها میبیننشون، مثلا خانم همیرا. ایول. آره. بعد چیزام درست کردی براش، مثلا چیز ادیت کردی، مستند طوری کوتاه چیزی. اون تصاویری که برای مستند گرفته بودیم و خرج پروموشن کردم یه ذره، چون کمک خواستن آقای مسعود و همه دارن واقعا یه جوری مثل این که نفر داره به هم کار قدیمیش حال میده، خواننده ها دارن اینجوری با آقای مسعود حال میدن و حتی بچهای جوان‌تر مثلا علی الهی موسیقی اون شب به عهده داره، ارکستر، و از کانادا داره میاد بدون هیچ نوع چشم داشتی، همه خیلی دلی. اینه که چی شده نگفتم راجب همه انترتینمنت گفتم چرا اینو شروع کردی، برنامه چرا شروع کردی. یه تبلیغم وسط رفتی و نه و اینکه چرا این هفته دیرتر میره برنامه. یک روز درگیر اون پروژم بودم ولی امروز تو اینجایی و خیلی خوشحالم به عنوان یه نفری که تو رو از 9 سالگی میشناسم. آره. دعوت کردی. قرار بود اولی مهمون باشی. همین الان گفتی سومی. which one is it؟ نه قرار بود اولی باشی، بعد شدی دومی، بعد شد سومی، دوباره برگشت به دومی. گفتم 9 سالگی یادم اومد اولین باری که تو رو دیدم. نمیدونم تو فکر میکنی اولین بار تو رینکبی هم دیگریه؟ من فکر میکنم اولین بار تو اوبسالا دیدیمتون. نه یه همین خونه
اروینگه مگه نبود؟ نه تو 1995 کجا زندگی میکردی؟ یعنی 10 سالگیت. 95 تازه یا رینکی بودیم یا تازه رفته بودیم اروینگه. چون من اصلا یادم خونتون اون راهروش و اتاق تو و کشو داشت زیر تخت. آره. تو داشتی سیمپسونز میدیدی. بابای من با بابای آره ما دوستای خانوادگی بودیم و اومدی و این اولین اوکی 2 تا پس چیز چون که اینو یارم رفته بود. آره یارم اومدی و یه باکس باز کردم اونجا عکس تیم ملی سوئد داشتم، همه امضا شده بودن. تیم ملی سوئدی که جام جهانی 94 سوم شده بود. و همم یعنی اصلا بعد یه بازیکن داشت اون تو دالین که خدای من بود. exactly. و من اونو دلم می‌خواست یه جوری که فکر کنم بعدم گم شد. حالا شاید تو اساس کشی گم شد. پسته. خوره این چیزا بودم. من اولین مموری از تو اومده بودیم اوبسالا، بعد 9 سالمون بود دیگه. آره. خونه ما اوبسالا میشه مثلا 40 دقیقه‌ای استکهلم. بعد برای چند مدت بازی کردن اینا یاد دیدم تو رفتی گوشه اتاق اینجوری نشسته بودی، دفترچه برداشت داشتی برای اونایی که میشنون توضیح بده چیکار میکنم. داشتی اینجوری می‌کردی. آره. بعد اومدم گفتم که داری چیکار می‌کنی؟ گفتی دارم امضامو تمرین میکنم. وقتی یه تنیس پلیر معروف شدم. آره اون موقع می‌خواستم قهرمان تنیس شم. آره. تنیس زندگیت بود اون موقع. تنیس زندگیم بود. آره. تنیس و آندره آقاسی و فوتبال تیم ملی سوئد و راکی. راکی دقیقاً همین ترکیب. من راکی 5 هم اولین بار خونه تو دیدم. تازه تیامی که فیلمباز ما تیامه، یعنی مثلا اون موقع نه از لهستان. نه اون موقع بچه بودیم. اون موقع تو سیلورستر استالون انسایکلوپدیا بودی قشنگ. آره دیگه. آره. من چیز اوور د تاپ خونت دیدم و راکی 5. اونم میفونه خاصیه. الان 2-3 بار گوشه چشمم میفته چون ربطی به دکور برنامه معمولا نداره، ولی اونجاست. تیام به شدت طرفدار میلانه و به شدت طرفدار ایبراهیموویچ مثل خود من. و این بود که داشتیم می اومدیم سمت استودیو، اینو که تیام نشون داد گفتم بیاریم دیگه. آره چند تا داشتم، گفتم کدوم بیارم. کاکا رو می‌خواستی بیاری که اصلا یعنی عجیبه. نظرت راجع به کاکا بگو. تو فوتبال به نظر من انقدر اعتبارش بیشتر از اون چیزی که ارائه داد نیست. اشتباه میکنی. یعنی داری میگه overratedه. به نظر من خیلی overratedه. کاکا overratedه. ببین شبیه قدیس، یعنی انگار مثلا خدا بود تو فوتبال. ببین یه مدت تو اینو راجع به آدبایور میگفتی که موافقم. آره. ولی کاکا رو دیگه نمیتونی. ببین خوب بود ولی اونی که به نظر من حالا ولی به هر حال ایبراهیموویچ اینجاست و ایبراهیموویچ برای تو میدونم چند تا لایه داره، مثلا اصلا علاقت بهش، دلیلش. آره. نه ایبراهیموویچ چیز بودش دیگه. اول اینکه امضاشو گرفتم یه بار. این یادم نبود. چرا تو اتاقت بود؟ هنوز آژاکس بازی میکردش 2002. اون بود که امضاش تو اتاقت بود؟ آره زلاتان. آره. بعدش هم حاجی خب خودت هم میدونی دیگه خارجی بودن تو سوئد اون موقع برای ما که سوئد بزرگ شدیم. تو که اصلا به دنیا اومدی. تو هم 6 ماهگی اومدی. آره دیگه ولی سیم دیگه. پاسپورت من زده تهران، تو مال تو زده استکهلم. چی می‌خواستم بگم؟ دلیل دوست داشتن زلاتان. برای مایی که خارجی بودیم تو سوئد زلاتان اولین، البته شاید برای تو مارتین دالین بود ولی برای من زلاتان بود. کسی که بتونه افتخار کنی که سوئدی نیستی و خارجی هستی. آره فقط بگیم که در ضمن دالین سیاه‌پوست بود، یعنی تو یه تیم ملی که همه بورن و چشم آبی خیلی جلوه. 94 میگه 94 اون تیم. ولی زلاتان دقیقاً همینه که تو گفتی و بعد نزدیکتر بود به نسل ما، یعنی ما کلاس 9-10 بودیم فکر کنم معروف شد های اسکول تقریبا. من یادمه یه روز رفتم، یادم کدوم مدرسه بودم که یه هتریک یه جا زده بود. حالا بعد از آیاکس رفت یوونتوس، بس آیاکس رفت یوونتوس بود. خلاصه که آره تو هم که همه جوری تیم عوض میکنه. از بچه که بودی یادمه طرفدار مانشن گلادباخ بودی، بروسیا مانشن گلادباخ به خاطر مارتین دالین. بعد یه مدتی طرفدار ساوثهامپتون شدی. نه خیلی بعده آرمینا بیلفلد آلمان به خاطر راست میگی من خیلی رفتم. بگو خاطر علی دایی و کریم باقری یه دوره با هم توی تیم بودن دیگه تو بیلفلد آلمان.
کلنم عزیزی بود، یعنی هر جا بازی کنی که دوست داشتی دیگه. بعد شد بایر مونیخ به خاطر علی دایی حوض میشد. آخریش الان لیورپوله به خاطر کلوب، ولی مربیش رفته، حالا نمیدونم پاشون ایستادن فلان. حاجی فیوریت بازی کدومه تو فوتبال؟ تو تاریخ باشگاهی یا که لایو دیده باشی؟ لایو دیده باشی. آره. ببین یکی از عجیب نه لایو نه پخش زنده. آره پخش زنده. ببین سوئد روسیه 1994 دالین 2 تا گل زد و یه بازی سرنوشت‌سازی بود که بعد سوئد سوم شد. ولی یه ذره جدیدتر و شاید عمومی‌تر یکی از عجیب ترین بازی‌ها رو با تو دیدم، خیلی عجیب بود. فینال 2005 نه چه عجیبی دیگه، فینال 2005 چمپیونز لیگ، حاجی لیورپول میلان. آره بگو من اصلا ما راجعش حرف نزدیم بعد از اون شب. راستش بگو تو خیلی ضربه بود. بگو حالت من اون شب چی بود؟ چون من یادم نیستش. یعنی مخصوصا اون موقع تو اون سن طوری تو طرفدار میلان بودی که انگار مثلا متولد میلانی ایتالیایی حرف میزنی، یعنی اونجوری دیگه. خب خیلی افراطی تقریبا. بعد ما رفتیم توی یک پاب / بار / رستوران محلمون، بعد بازی رو نشون میدادن تو چند تا از این تلویزیونای بزرگ. بعد لیورپول میلان نیمه اول میلان 3-0 جلوه. برای اونایی که با فوتبال آشنان، وقتی تو نیمه یک فینال چمپیونز لیگ 3-0 جلو باشی دیگه جشن پیروزی رو گرفتی. لیورپول برد در نهایت. و خب خیلی بازی عجیبی بود و با تو تجربه کردنش و اون اصلا شنیدم شکستن و تو میگم. حالا که راجع میلان دارین صحبت میکنیم، من یه شاوت اوت بدم به چنل کازا میلان پرژن پادکست. آره بچهای باحاله، بچهای میلانی، ولی کلا فوتبال ایتالیا مگه بخوای دنبال کنی چنل خوبه تو یوتیوب. آره جالبه کاسا میلان پرژن پادکست. ولی تو بازی تو گفتی، من یه دونه دیگه دارم که مطمئنم فراموش کردی وگرنه اونو میگفتی. آره. ایران استرالیا 97. آره خب ایران استرالیا راست میگی، ولی آخه من اونو ندیدم. میدونی تو ندیدی اونو؟ ببین من اونو خیلی عجیب، الان بهت میگم چی شد. من اردو بودم. خب اردو ورزشی از طرف باشگاه تنیسمون رفته بودیم گاتنبرگ. خب. سوئد. یوتوبوری. بعد یه پاساژ داره یوتوبوری مرکزش که خیلی بزرگه، یه مال. بازی اول 1-1 شده بود دیگه تو تهران. بازی دوم بود، من چون تو این اردو بودم هر روز تمرین و مسابقه و اینا، یادم رفته بود بازی برگشتو که مثلا چه روزیه. آره اصلا یادم رفته بود. انقدر با این بچه‌ها بودم. اردوتون چند روزه بود؟ ببین اردوم مثلا 1 هفته‌ای بود. یعنی ما بازی ایران و استرالیا تو تهران رو دیدم، مثلا فرداش رفتیم ما یوتوبوری. و بعد دور و بر من همه بچه سوئدی. هیچ کس حواسش نیست که استرالیا با ایران بازن این اصلا مهم نیست. اونم 98 که سوئد نتونسته بره. بنابراین هیچ کی راجع به فوتبال حرف نمیزنه. من تو این پاساژ دارم راه میرم، از یکی از فروشگاه ورزشیش که اون موقع تلویزیون میذاشتن تو، الان شاید میذارن، نه دیگه نمیذارن. دیدی قبلا میرفتی تو این فروشگاه ورزشی مثلا پر تلویزیون بود، ورزش‌های زنده پخش میشد، اسکی فلان. دیدم 2-0. دیدم بازیه بود 2-0. گفتم تموم شد دیگه. پس یهو توی مال، اصلا تو همون مال همه چی عوض شد. ادامه دادم، رفتم یه ذره گذشت. دقیقه چند بود یادته؟ ببین مثلا تو نیمه اول 2 تا گل اولو زدن استرالیا فکر میکنم. الان دیگه یارم چون اون تورو که پاره کردن بازی عوض شد. فکر کنم تو نیمه اول 2-0 بود. یا شاید آخه از اون بازیام بود که استرالیا مثلا 10 تا فرصت 100% گل رو از دست داد، بعد تازه گل زد. آره 2-0 عقب. خب تموم شد. من همینجوری که ادامه دادم به راه رفتن توی اون مال، در انتهاش تهش یه بار بود از این بارای داخلی که مثلا پیتزا میفروختن. اونجام تلویزیون بود. دیدم علی دایی داره با پرچم جمهوری اسلامی میدوه دور زمین. تو دلم گفتم بابا اینا چه آدمای میدونی مثلا بزرگواری ان، مثلا به عنوان تشکر از طرفدارایی که اومدن فکر کنم باختی. بعد دیدم نه بعضیاشون داشتن میپرن، مثلا زرینچه خوشحال پاشازاده. گفتم یعنی ببین تو فکر نمی‌کنی که 2-0 عقبی توی ملبورن. بعد حواسم به این نبود که اگه 2-2 بشه، میدونی چون تو میگی خب نهایتا ما بشه 2-2 میره وقت اضافه. همینا جدید بود. از اون مومنتاست تو تاریخ از هر ایرانی بپرسی بگی مثلا اون روز مثلا آمریکایی راجع JFK اینو میگن، مثلا موقعی که JFK گشتن
کجا بودی. یا تایسون گوشه آره. گاز گرفت نه حالا نه یادمه البته من اینجا بودم. تو آمریکا بودی؟ من اینجا بودم. من وگاس بودم اون اتفاق افتاد. خب بیا ببین تو یادته بعد میگیم خب حاجی تو وگاس بودم. آخه گوشه یارو حالا بعد اون موقع 12 سال ببین بخوام گیر بدیم به یه چیزی که موافق نیستیم نه آخه ببین تو داری راجع به زمان آره خلاصه که بازی استرالیا رو گفتی عجیب ترین. خب منم از تو اینو بپرسم چون تو خیلی از من این سالهای آخر فوتبالی تر شدی. کدوم بازی عجیب ترینه به جز اینو همین که گفتی؟ دیگه یعنی ایران استرالیا همون اوکی. خب آره آف کورس اینم 2005 خب ولی از اون منم 2007 هم خیلی برام شیرینه. 2005 کدوم بود؟ که به ایتالیا نه دیگه لیورپول میلان که گفتی. فکر کنم به این اشاره کردی چون این یه توپ گل برگشتی زد به انگلیس. یه بازی هم لایو ما دیدیم اونی که برگردوند ایبراهیموویچ به انگلیس. من و تو لندن لایو اونو دیدیم. امیدم با اون بود. گل زد اون بازی. آره پاس کردیم هی می‌ذاریم عقب هی دوباره می‌گیریم. هیچکی باورش نمی‌شد. آره. ایران آمریکا کجا بودی 98؟ من سوئد بودم. خونه دیگه. خونه دوستم بودم پدرام. بعد همونجا جمع شده بودیم. بعد یارم همون بزرگا تو لیوینگ روم بودن. آره بعد ما بچه‌ها تو اتاق پدرام بودیم. چند تا بچه؟ ما شاید 6 7 تا بودیم. بعد خب این چیز میشه ساعت خوبی هم بود چون وقت فرانسه بود وقت سال بود شب بود. آره بعد خب 98 چند سالمون بود 13 دیگه 13 14 تابستونش 13 بعد یادم تلویزیون ما 2 ثانیه نمیدونم چرا زودتر پخش کرد تا تلویزیون لیوینگ روم. آره. برای همون ما یهو گل دادم بعد 2 ثانیه بعد یا اون وشنده اصلا اینو یارم بعد یارم رفتیم سرگل استوری صورت اون رفتیم چیز کردیم. بابا اسوته نشون داد ما رو اون شب. خیلی باحال. اسوته یا تیوی فیرا نمیدونم شبکه یک شبکه 4 خیلی اتفاق باحالی بود. خیلی فوتبالی شد. ولی چه فوتبالی شد کلا صحبت دیگه؟ آره هر جا که سوال اصلا حاجی فوتبال پادش کن با اینکه اصلا دنبال نمی‌کنه. در ضمن تیام راجع به این هم بگیم که یه پادکست صوتی فقط ولی به سوئدی چون چون تیام فکر کنم سوئدی راحت‌تر است برای این کار. فکر کنم تو سوئدی راحت‌تره برای این کار. ببین فارسی اینه ما اونو میگیم راحت‌تر. نمیتونم بگم سوئدی راحت‌تره ولی فارسی کلا زبانش یه تاچ پرفورماتیوه. anyway سوئدی نه که سوئدی خیلی روک میرن سر مطلب. فکر کنم راحت‌تر باشه اینجوری آدم خودشو اکسپرس کنه. جونم کجا رفتی؟ بیارم بانو. آخی آره فارسی کاپ آوردی براش؟ پایین خوردی؟ بانو عشقه. این آتش نشه بیا قربونش برم. بانو 7 سال و نیمشه. برای اونایی که سگ ندارن بگم که بهترین اتفاق زندگیتون میشه اگر چی بگم یه جوری تبلیغ کنیم که ببین بانو زندگی تو رو عوض کرد. آره خب بعد بگم تو هم یارته دیگه تو آدمی بودی که اصلا از سگ خوشت نمی اومد. من یارم وقتی ما تو تینیجرمون بودیم میرفتیم بیرون اگه سگ چون تو روبرومون میدیدیم میگفتی بریم مسیر رو عوض کنیم. من اصلا سگ تو بچگی که میترسیدم. یعنی سگ میدیدم در میرفتم سگم فکر میکرد دارم بازی میکنم دنبالم میکرد. اینه که مرسی چون خیلی سوژه جالبه. الان واقعا میخوای بخوری؟ اوکیه؟ بابا این منو میلیسه اصلا یه وضعی. واو اینطوریه پس. آره بابا اصلا اینجوری میشی نشی عجیبه. ببین من از سگ هم میترسیدم هم وقتی که کیوان عباسی میلو رو اولین بار آورد سر کار اصلا همیشه اون میگه من یه جوری بودم که بابا آخه این کارا چیه میکنین نمیدونم قربون صدقه و اصلا این لوس بازی ها چیه. یعنی انقدر اونوری بودم بابا دیگه سگ دیگه نه تو نداری نمیدونی. بعد این میلو یه بار یه توپی انداختم که مثلا آقا فقط بره رفت آورد توپ دوم انداخت توپ سوم میومد بیرون در ادیت منو میبردمش بیرون. ببین یه رابطه برقرار شد یعنی در واقع با میلو شد و بعد ایشون که اصلا دیگه. ولی آره ببینید میخوایم اینو بگیم که آدم میتونه انقدر هم نظرش عوض شه هم فکر و عقیده‌اش راجع به چیزی اونم
که الان زندگیت بانوه. اونم دقیقاً هم زندگیم بانوم، هم مقوله‌ای که اینقدر مهمه، یعنی جوری که مقوله دیگه آدم میبینه چه رفتاری بعضی وقت باشون میشه دیگه تو کشور ما و خیلی دردآوره. یعنی مثلا تو ترکیه با گربه چه خوبن میپرستن. من خیلی گربه دوست دارم. خوش من بگیرم. آره ولی گفتیم که اگه حیات دار شد خونت سگ. تو هم گفته گلدن لب بگیرم ها. آره میکس گلدن لب. سلام. ببین الان این مثلا با تو هم رابطه خاصی داره. آینو من عموشم آخه. بانو خیلی بچه بود یا من اولین بار دید. خب ببین من تو 3 تا استیج مختلف بانو رو دیدم. وقتی تو پوشک بود، موقعی که بیبی بود دیدمش. بعد 2021 مثلا چی میشد؟ تینیجریش بود اون موقع. 3 سالش بود. متولد 2018 است. آره. و الان میبینمش که الان دیگه قشنگ سنی ازش گذشته، صورتش سفید شده. آره. خیلی خوبه. حالا با این چیز 10 سال پیش بهت میگفتن رها، یه 10 سال دیگه رها نیست اگه 7 سال نیمه داره. رهای 2012 رهای الان رو میدید بهش چی میگفت؟ امکان نداره. حالا ولی واقعا خیلی رابطه عجیبیه که برقرار میشه. اونایی که خب سگ دارن میدونن، ولی کاش یکم کلا مهربون تر باشیم باهاشون. تو فکر کردی مثلا چیز کنی بری تو کار آره حیوانات و شلترینگ و نمیدونم؟ خیلی واقعا خیلی، چون که میدونم به کسایی که تو ایران بودن کمک میکردی. آره بعد میدونی بعد وقتی چی بود، بعدا فهمیدیم که مثلا 2 تاشون از اینا که الکی یه کار دیگه. حالا این چه که پیش خب اینجا چیکار میتونی بکنی؟ من سربستان که بودم برای یه مستند، داشتیم راه میرفتیم، یهو مثلا این حدود 10 تا گلدن توله خب همینجوری اومدن. گفتن اینا چیزن، یعنی خیابانی بار میان دیگه. گفتم اینا ببین اصلا فکر کنم بچهای این 10 تا کوچولو مثلا 8 9 7 شون. از اونجا به این فکر افتادم که کاش یه جایی باشه، یه جوری باشه که بتونه آدم کمک کنه. حاجی اگه آدم بتونه فول تایم فقط از این کارو بکنه you're set. آره فکر کن چه انرژی میگیری، نگاه کن. چون میگه ادامه میدم چشم. فکر کن چه انرژی میگیری. باشه. بانه میخوای بیا اینجا بشینی؟ میخوای بیا بشینی بابا؟ سیت کنه بانو. بعد الان دور میزنه. گلدنام از این نژادایی هستن که با همه فرندلی ان. مثلا میتونن یه نفر رو برای اولین بار ببینن ولی یه جور رفتار کنن که هاچی کجا بودی تو؟ اگه اون انرژی بگه که این رفتار رو بام بکن. آره. یه بار سری یه نفر پارس میکرد، یه همسایه‌ای. همیشه رد میشدین، یه آدم مسنی بود، خیلی محترم به نظر میومد. تا بانو میدید پارس عجیبه، به هیچ کی اونجوری پارس نمیکرد. بی دلیل پارس. گذشت چند وقت گذشت، اومدن اون آقا رو دستگیر کردن. حالا مهم نیست که تو چه کاری بود، ولی کار خلاف انجام میداد تو خونش. خب این چی رو حس میکرد که پارسای تقریبا رو به حمله. یکی از دوستان میگه ما تا اصلا پارس بانو رو نشدیدی، بعد به شوخی اینقدر نشدیدی، میگه تا اصلا بی احترامی کرده. دیدی بچه‌ها مثلا پدر مادرش. آره خلاصه که دوستان با حیوانات خوب باشین. داشتی پادکست سوئدی رو میگفتی؟ یه پادکست سوئدی که اسمش هم حالا سوموستبلیر به سوئدی هستش. آره اونم میخوایم بذاریم، شاید کوتاه‌تر باشه مثلا نسبت به پادکستایی که میخواد تو یه حرفای انجام بدیم. آره صوتی کوتاه‌تره. سوئدیه برای سوئدی فارسی شاید حتی. اگه ببین میپره دیگه کلمات ممکنه، ولی معمولا اینجوری با هم صحبت میکنیم دیگه. اما چجوری من فارسی با هم وقتی تنها هستیم حرف نمیزنیم. فارسی صحبت یه میکس عجیب انگلیسی سوئدی فارسی میاد توش. اینو فقط بگم چون یادم میره، برای من دست کم اینجوریه. دلیلی که اصلا ما داریم اون پادکست رو به نظر من ضبط میکنیم به سوئدی، برای من اینطوریه، میگم دست کم ارتباط برقرار کردن با اون بچه مهاجراست کلن که خودمون روزی بودیم، حالا چه ترک چه فلسطینی چه ایرانی چه چی بودن، بچه اریتریایی داشتیم، همه جوره داشتیم و یه قشری بودیم که خیلی دیرتر وارد جامعه میشدیم دیگه، برای اینکه اون اروپا با آمریکا فرقش اینه، بچه‌ای که میان اینجا مثلا زودتر قاطی میشن و غیره. آخه چون که اینجا حاجی یه جوری بگم بهترین مثال چیه برای اینجا آمریکایی‌ها، و این یه تیکه سوئدی بگم حالا شاید بتونی برام چیز کنی. همه اینجا سوارتسکاله هستن، همه کلسیان.
ولی مهاجر به نوعی، ولی خود بلوند آمریکایی هم یا آیریش حالت سفرسکلگی رو داره. میفهمم. اوکی حالا مثلا آیریش های باستن آفرین هنوز همونن، همه بلاته هستن. آره. میدونی اون منتالیتی دارن. همه میخوام مثلا شب اوکی اگه موزیک یه ذره بلند باشه، تلویزیون یه ذره صداش بلند باشه، نمیاد سری مثل سوئیدیا مثلا نه مشکل سنکا. آره یعنی باید کمش کنی. آره خیلی چارچوبیه آخه اروپا، خیلی آره. همه چی تو فرقش اینه. یه خوبی هم داره دیگه، به ما یه سری یاد داد، برای من دست کم، تو هم همینطور یه چیزا رو به خودمون آوردیم که حواسمون نیست ولی با ارزش بود، ولی رو مخ هم بود دیگه بعضی وقتا. آره روحیه ما در نهایت ایرونیه. به ما خیلی جالب میتونستیم، چون مخصوصا تو اون سن، حالا بذار سریع بگم، ما 9 سالگی همدیگه رو دیدیم، 10 سالگی اینا، بعد چند سال ندیدیم همدیگه تا تو اومدی 6 تا در اومد اصلا. آره 15-16 سالگی. و تو اون سن حاجی میتونستی 2 را بود دیگه، اکثر دوستان سمت نه 50-50 بود، یا خیلی سوئدی میشدن یا اوبر ایرانی میشدن. آره. حالا من دلیلی که سمت اوبر ایرانی رفتن، خب بیشترش تو بودی دیگه. ما اونجا شروع کردیم دوباره هنگ اوت کردن، 16 سالگی، دوستا همه ایرانی باید باشن، نمیدونم موزیک ایرانی. آره. همه چیزمون بعد پراود باشیم، فروهر اینا. آره عابدزاده اومده بود بریم باش عکس بگیریم. هادی خورسندی میاد بریم، یادته هادی خورسندی؟ آره. جالبه. بعد مثلا خواهر من تناز برعکس، شارات تو تناز I love you، میری سمت مثلا خیلی سوئدی، جامعه سوئدی. اونا اتفاقا اگه میخوای اونجا بمونی، خب چجوری بگم، اونا موفق تر میشن دیگه تو جامعه، سوئدی بشی. آره. ولی یه جذابیتی اینور داره که آره و نمیدونم تو وقتی تو رو دیدم اینو درونم بیدار کردی، چون که از بچگی داشتم. مثلا ما 3 تا فیلم داشتیم وقتی خیلی کوچیک بودم، یکیش صمد آرتیست میشود بود، یکیش فرستاده بود. اوکی، هر دو صیاد. آره. بعد سومی نمیدونم، فکر کنم من یادم یکیشو، بگو. فکر کنم جوجه فکلی نبود. آفرین آره این 3 تا رو ریپیت. زبیرم داشتی؟ زبیر رو بعدن گرفتم، چون اینم بگیم تو پرانتز، حالا ایران هم چوری بود ولی یه سری که همه خانواده ها یه سری فیلم داشتن، حالا یکی مثلا تنگسی رو داشت و نمیدونم ترکیب دیگه. تنها کانکشن به ایران اون موقع همین بود دیگه. آره. فکر کنم پدر مادر ما که دهه 70 اومدن سوئد، دهه 70. آره پدرامون. آره قبل از انقلاب. خب یا مثلا یا اوایل 80 هم اومدن. یه چیز از ایران با خودشون مدیای آوردن دیگه. اکثرا دوستان یه فیلم صمدی داشتن. صمدا خیلی بود، زیاد بود. صمدا خیلی بود. دایجان آپلون رو اکثرا داشتن. درست. ایتالیا رو خیلی‌ها داشتن. گنج قارون رو اکثرا داشتن دیگه. آخه بعدم وقتی 5-6 سالمون شد دیگه ویدیو کلوبا اومدن و مثلا ما هر هفته میرفتیم هالونبری. آره هالونبری میرفتیم کوه تمش، هر هفته اسم ایستگاه مترو سوئد، یه محله اونجا میرفتیم فیلم میگم. فقط اونجا بود اون موقع یا اون محل هوسبی؟ نه هوسبی اون موقع نه، یعنی موقعی که من تو چیز کل بودم استکهلم حدوداً در بیشتر. آره چون چند تا مغازه ایران بغل هم بود، یه فرش فروشی ولی بودش. یکی بود که فیلم کرایه میداد یا فیلم ببین اون بودش. آره فکر کنم همون یه دونه بود، منم یادم اونو. طبقه دوم بود، 2 تا برادر افغان بودن. درست میگم؟ آره طبقه دوم. آره پامیر. بعد اون ورش اصلا سوپر میشد، این ورش کاست و کلاس فارسی ما اونجا بودش وقتی من خیلی بچه بودم. ولی چه حالی میداد اون فروشگاه ها. برای من اینجوری بود، وارد اون ویدیو کلوبا میشدیم که مثلا اینور عکس خواننده ها بود و اینور پوستر فیلم ها. خیلی باحال بود. وسط سوئد تو وارد یه جایی میشی مثلا سعید راد، بهروز وثوقی، داریوش. ما سر این خیلی کانکت کردیم وقتی همون 16-17 سالگی همدیگه رو دیدیم. بعد یه چیزی هم که یادمه میرفتیم یه ویدیو کلاب بودش، تهران بود اسمش. آره تهران، بعداً باز شد لابد تو هوسبی. نه وقتی اومدی 6 تا دیگه. آره دیگه سال‌ها گذشت. ما یه کاری که میکردیم، بخواد توضیح بده شبا چیکار میکردیم. فیلم ها رو بعدن که از یه قرض میگرفتیم و دوباره پس میدادیم. قرض میگرفتیم. بجز اون پامیر بعدن 2 جا دیگه هم باز شد یا شاید هم بود من نمیدونستم. ویدیو کلوب تهران و ویدیو کلوب بهار.
و ویدیو به کلوب تهران مدیرش آقای علی شاهی بود فکر کنم، یه همچین چیزی. آره که تو هم هر هفته میرفتی اونجا میگفتی آلبوم داریوش 0K میاد اومده. فکر کن از اون موقع قرار بود بیاد آلبوم 0K میاد. اونهایی که فیلمو کرایه میکردن 24 ساعته کرایه میکردن، بنابراین بعد میرفتن شب فیلمو که میدیدن برمیگردوندن عقب فیلمو میذاشتن تو جلد و برمیگردوندن مینداختن توی صندوق. اگر بسته بود، یعنی بعد از مثلا ساعت 7 8 9 هر وقت که میبست. بعد ما یه بار اینجوری شد که رفتیم این کارو بکنیم، بعد فهمیدیم که یه سری فیلمون توه. آره دست انداختیم، من فیلمی که انداختم، فیلمی که کرایه کرده بودیم و دستم خورد به فیلم دیگه، در آوردم. چی بود؟ رضا موتوری. رضا موتوری رو الان دیگه فکر کنم چند سال گذشته، 25 سال گذشته دیگه. 25 سال هی رو دور تکرار دیگه پسش ندادیم. ما شروع کردیم فیلم نامه نوشتن اصلا تو همون دوره یا قبلش. آره خلاصه سر اینجور چیزا ما خیلی کانکت کردیم و البته بگیم بعضی شبام که دست می‌انداختیم در می‌آوردیم یه چیزی در میومد که اصلا دوباره برمیگرد. اینو خواستم بگم که دیگه اینا دلایلی شد که ما رفتیم سمت، حالا نه فقط فیلم دیدن و اینا، این باعث شد که یا بگیم که خب بیایم یه فیلمنامه بنویسیم. آره آفرین جوانان. آره و ما چیز بودش ریتوال ما هر شب رسم ما هر شب میومدم میرفتیم شل سوسیس و پوره سیب زمینی و سالاد و میگو میگرفتیم میخوردیم. بعد ساعت برمیگشتیم باز خونه تو ساعت 3 شب تازه شروع میکردیم نوشتن و موزیک چیزم هر سری میذاشتیم، برهنگی شهریار قنبری. یعنی دیگه حاجی ته روشن فکری دیگه. ته اون سن چند سالمونه؟ 16 این 2002 2000 من 15 16 17. آره 16 17. آره دستمو بگیر ناخونه سرخ دست تو های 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 دستمو بگیر. آره آلبوم باحالی بود. بعد دیگه همجوری تو یه دوره فرهادی شدیم. آره. فرهاد فریدون فروغی، یعنی دقیقاً انگار ما رو گذاشتن توی باکس یخی 1978 77 بعد فرستادن سوئد، بعد ما اومدیم بیرون. نه دیگه آره مثلا دقیقاً همون کارا رو می‌کردیم که انگار فکر می‌کردیم خیلی باحالیم. آره دیگه حتما فکر می‌کنی تو اون سر کار باحالی داری می‌کنی که اون کارو می‌کنی، ولی نه اینکه فقط فکر می‌کردیم باحالیم، خیلی میچسبید. یعنی یه احساس درسته دیگه، مثلا ملودیای منفردزاده و اون جو و بعد تو و ما مثلا یه چیزی می‌خوایم بنویسیم که آره مثلا من واروژان نمی‌شناختم. آره ایراد جنت عطا نمی‌فهمیدی تا شروع می‌شد میگفتی این واروژانه نه این آندوه نه، که بعد اومدیم اینجا یه دنیای جدیدی قشنگ برام باز شد. آره و فیلمنامه می‌نوشتیم. فیلمم خیلی از اینا ببین هنوز هستش، هنوز اسکریپتو داریم ها هست. یعنی من توی یکی از پیداش کردم قبل از این که بیام اینجا. یکی اونو نوشتیم، یکی هم فکر دیگه بود، میریم عروسی. یه کمدی نوشتیم. آره. ولی اون جوانانم اگه یادت باشه خیلی مدل فیلمای راجب خودمون بود دیگه. که مثلا امیر نادری توری مثلا مدرسه شروع میشد بعد میرفتیم. ببین از این اکستنشنال کرایسیس جوونی ایرانی خارجی تو سوئد. فیلم تو مرکز شهر تموم میشه، تو شهر تموم میشه، بعد وسطش میریم دیسکو ایرانی. بغل کاخش الان که بهش فکر می‌کنی ولی خب اون موقع خداگاه. آره میریم دیسکو ایرانی دعوا. آخه یه چیزی دیگه هم بود اون موقع، دیسکو ایرانی تو سوئد هم زیاد بودش. آره اینم چیز جالبیه، راست میگی. زیاد میرفتیم. نیاوران بود، نمیدونم دیسکو کاباره دیگه. دیسکو کاباره. دیسکو خیلی مثلا دهه 70s کلمش، ولی آره کاباره دیسکو کاباره بودش دیگه. جایی بود که پدر مادرهای ما میرفتن، مثلا اونا میرفتن. شب سرا بود، نیاوران بود، نمیدونم مولان روژ بود، شمیران بود، اولس کروگ. بعد تو منی که اولی بود. منی اولی بود. من هیچ وقت نرفتم، خیلی بچه بودم، هیچ وقت نبردن، ولی میدونم مثلا خانم هایده، فریدون فرخزاد. من فکر کنم هایده اونجا لایو دیدم. آره خب خیلی به عکس دارم مثلا رندوملی. بعد اون موقع مثلا بچه‌اشو مینداختن رو صحنه، منو مینداخت مثلا یه رندوملی عکس با اوی داشتم مثلا 3 سالمه. ببین تیام به این فکر کنم مثلا داشتیم راجع به کاباره تهران حرف می‌زدیم که چقدر یو همه چی عجیبه. فکر کنم مثلا یکی مثل فرخزاد یا مثلا خانم هایده، خب مثلا اومده آمریکا مهاجر شده، حالا از سوئدی که زنگ میزنه بیاین، میاد مثلا حالا برف و سرما و میدونی حالا
وارد این محیطی میشه که میگه آخه من کجا دارم میرم اصلا، قرار روز چه صحنه‌ای بخونم. بعد استکهلم کجاست؟ آره میاد توی منی چیه؟ آره. بعد منی هم یه جای اینداستریال بودش میدونی؟ آره. وسط شهر نبود اونجا که مثلا میاد اونجا. اوکی. بعد خب هتل هم که اون موقع نمیموندن، حتما خونه برنامه‌گذار. آره دیگه این شاوت اوت برنامه‌بندی. آره دوست ساشا، بابای ساشا، دوست تو بیشتر منم میشناختم. آره اینا چیز بودن، اینا سلبریتی های شهر ما بودن، یه سری کنسرت گذار بودن. من یه بار جزو کور داریوش بودم. کنسرتش آره. سلام. آره یه چیز جالب الان داریوش گفتم، وقتی اومدی شیستا، یعنی اساس کشی کرد از اوبسالا اومدی شیستا، من و تو همسایه شدیم دیگه. آره 5 دقیقه 7 دقیقه پیاده بودش. یادمه اولین باری که اومدم اتاق تو دیدم، انگار مثلا یه شراین، یه موزه داریوش بود. آره حاجی، همه کاستا، همه آلبوما رو دیوار. آره. بعد عجیب غریب مثلا اطلاعات داشتیم، مثلا میگفتیم کدوم آهنگش مثلا کلمه زنجیر رو داره، بعد تو میگفتی آلبوم فلان، ترک فلان. این صحنه رو یادته دیگه توی ساوند سیتی. این واقعیه. آره خواستی بگو یا الان مهم نیست، برو بعدی. در این حد یعنی مثلا یه کلمه تو آهنگ گفتی، آره سری میگفتی این اتفاق افتاد که کدوم آلبوم بود، کدوم آهنگ بود، کدوم ترک بود، کی درست کرده، کی خونده. بعد از اون دوره که تو اومدی تو اتاق من اینا رو دیدی، من اومدم اینجا درس بخونم دانشگاه، مادرم اومد من سر بزنه از سوئد. بعد کنجکاو بود که محله وست‌وود رو ببینه، محله‌ای که شنیده بود مثلا ایرانی‌ها اکثر اونجا هستن، رستوران، مغازه، کتابسرا. بعد یه جا بود به اسم ساوند سیتی که مدیرش آقای علی مرتضوی بود، کسی بود که بنیانگذار جشنواره سپاس بود تو ایران، اسکارز ایران رو آقای علی مرتضوی طرحش رو اصلا پیاده کرد. وقتی من اون روز 2005 بود با مادرم رفتیم تو ساوند سیتی، خانومشون اداره میکرد. اوکی. وقتی ما وارد ساوند سیتی شدیم، یعنی ساوند سیتی آردی چندین سال، آره ساوند سیتی بود، میوزیک باکس بود که مال آقای چمنارا بود. ساوند سیتی یه جای استبلیش شده تو لس آنجلس بودش. بودش. وسط وست‌وود بولوارد روبروی 7-11 فیلم کرایه میداد، فیلم میفروخت، کنسرت‌ها، شوهای تلویزیونی، سی دی، کاست. وقتی وارد فروشگاه شدیم، یه آقای اون تو بود داشت میگفت خانم نمیدونم ولی توش میگه زنجیر. بعد خانم مرتضوی که اونجا داشت کار میکرد، مدیرش، گفت آخه عزیز من ببین اینا همه داریوشه. خب مثلا آلبوم همجوری به ترتیب، تو میگی اسمشو نمیدونی، میگی توش زنجیر خونده. بعد من شنیدم اینو دیگه، اونجوری اومدم گفتم بچه ترم بودم دیگه، بچه ترم بودم دیگه، آدم دیدی خیلی بی‌پرواتر انگار، چیزی یه کانفیدنس عجیبی داری. گفتم آلبوم به من نگو دوست دارم شماره 7، آهنگ دیوار، شعر آقای منزوی، اینجوری ملودی بهبودی. بعد یارو نگاه کرد گفت چی میگه؟ خانم مرتضوی گفت این 10.99 قیمتش، یعنی $10.99 با تکس اون موقع فکر میکنم مثلا میشد حالا $11 چی. من اینو ازت میگیرم اگر این نباشه، چون باید پارهش کنم. بعد باز میکرد. اوکی. گفتم اوکی، باز کرد تا اوورتور شروع شد، ملودیش هم خیلی ایرونیه. یارو برگشت آقا من 20 و چند سال، اون موقع مثل الان نبود که بزنی اصلا این شکلی زمونه نبود، دنبال این آهنگ میگشت. آره در این حد دیگه، در این حد که شروع کردم به کار اونجا. خانم مرتضوی گفت چیکار می‌کنی؟ چیزت شد دیگه، قشنگ اینترویو شد. به جای جاب اینترویو مثلا you hired. آره دقیقاً. یه اتفاق دیگه هم دوباره تو همون روز افتاد، ولی آره گفت you're hired. چند وقت اونجا کار کردی؟ 1 سال اونجا کار کردم و خیلی آموزنده بود، برای اینکه لس آنجلس رو یه قشرش رو اتفاقا، چون همه می اومدن. حتی یه بار زندیات آقای پاکزاد اومد، بیژن پاکزاد، ولی خب بیژن طراح برای من، بیژن رو خب میشناختن همه ولی من چهرهشو نمیدونستم چه شکلی. پس تو 20 سال سوئد بودی، 20 سالگی حدوداً اومدی لس آنجلس. آره دیگه. یکی از اولین کارت هم ساوند سیتی بود، همون گفتم تو قلب وست‌وود. اسپایرینگ شاعرم اون موقع می نوشتی. ببین خیلی اومدن، آهنگسازا می اومدن، خواننده ها می اومدن،
فقط اینو جمع کنم چون گفتم بیژن، ایشون یه بار اومدن من نشناختم، یه ذره به قول این آکورد شد بهشون برخورد، چون تاکید کردم که اگر یک روز دیر بیارین $3 جریمه است. وایسا اول یارم دوست عزیز کی هستش؟ بیژن پاکزاد. بیژن آه آره بیا حالا تازه بیا دیزاینر اوکی اون بیژن ای آره ببین نه رسم دیر نیاری $3 ندی اینجوری که حرف نمیزدم، ولی اومد تو رو کلاش هم آخه کلاه بیژن بود. I'm sorry. نه چون آره نه واقعا نه خود چون فکر کردم دیگه اصلا فکر نکردم بیژنه. آکورد شد. نه بعد من این دیویدی رو که میذاشتم تو جلدو میبستم رسیتو مینداختم تو دیگه مثل کارخونه که عادت میکنی کارو، گفتم لطفا فردا قبل از ساعت 6 برسونید، در ضمن اگه دیر بیارید مثلا $3 جریمه است. خب بعد گفتش که یعنی حالا بعد یه جوری شد گفتم خب حالا ببخشید، ولی نه فرید زلاند اومد، حسن شمالی، برای منم یه فکر کنم فرید زلاند بیاد تو. بعد وسط نمی اومدی مثلا شعر بدی و نه یه جوریه نه یه بار خیلی جالبه 2 نفر اصلا قسمت خیلی داریوشی شد ولی بامزه است. یه بار 2 نفر گردشگر واقعا از کلرادو یعنی ایالت رو به شرق 2 تا دوربین هر دو تا دوربین دور گردنشون از اینا که واقعا توریستی اومدن با یه ذوقی اومدن تو، منم سلام ببخشید خونه داریوش کجاست؟ یعنی اومدن لس آنجلس خونه داریوش کجاست؟ واو. بعد آره گفتم میدونستم چون با دکتر بشیری با رفته بودیم، گفتم نمیدونم کجاست، فکر کن آدرس یادداشت کن فکر کن اینا اومدن هم بعد یکشون کلکشن داریوشا رو دید رو دیواری رفت، گفتم اینو بهت نگفتی اینو، رفت اون ور جلوشون وایساد، اون یکی هم رفت. ببین اینا انقدر خیره شدن به دیوار CD ها که ندیدن وقتی آقای اقبالی اومدن تو یه سلام علیک خیلی جمع و جور، خیلی هم صداشون بم هست ولی خیلی حواسشون بود دیگه احتمالاً اینا دیدن یعنی نه پشتشون به داریوشه. چه نگفتی بهشون؟ ببین آخه من میدونستم اگه بگم، حالا ببین چی شد، اگه بگم ممکنه یهو یه عکس العملی به وجود بیاد که حالا معذب بشن، اینقدر فن بودن ولی خب هر لحظه میبینن همو دیگه سکته میکرد اونجا یا مثلا بیچاره. حالا من رو به آقای اقبالی اینور، داریوش اقبالی، بچه‌ها اینور رو به این CD ها و اینجوری میکنم دیگه. بله یکیشون برگشت دید دیگه، خودت تصور کن. آره دید پس آره عکس گرفتن. ایول آره. شت بیرون در مغازه عکسش هم با همشون رو من گرفتم. من یادمه، حالا نمیدونم اگه میخوای اسمشو بگی یا نه، من میدونم که شما اون موقع رفته بودی با یه نفر قرار داشتی، شعرات هم آوردی روی میز گذاشتی، تو دنیزی جایی رفته بودین، بعد شما رفتین دستشویی برگشتین، موقعی رفتن فهمیدی یکی از شعرها نیستش. آره از این اتفاقات زیاد میافتاد. حالا اگه دوست داری روش صحبت کنی یا نه. شعر پخش شد فکر کنم پخش شد. حاجی 20 سالگی لس آنجلس. ببین ما یه ذره صمد آقا بودیم، یعنی وقتی الان بهش نگاه میکنم آخه ببین سوئد اوپسالا استکهلم، بعد بیای لس آنجلس آف کورس حاجی طرف نشسته روبروت. خب چرا شعراتو میذاری جلوش اصلا؟ یعنی فکر نمی‌کنی که بابا مرد گنده است مثلا مگه؟ نه حاجی آخه ببین یه پیوریتی ما داشتیم، یه چیز چی میگن حالا از سادگی، هم سادگی بود، هم فکر میکردی که مثلا یارو چرا بخواد، فکر میکردی امکان نداره ورداره، امکان نداره، اینجوری فکر میکردی یا آدم یارو چرا بخواد مثلا این کارو بکنه، یا یارو چرا بخواد دروغ بگه. آره من یه همخونه منو تو با هم یه دوره همخونه شدیم با یه ترانه‌سرایی، حالا مهم نیست اسمشو نمیاریم. ما خیلی سالا همه جا اولین باری که همخونه شدیم همینجا لس آنجلس بود، 2006 هم بود اگه اشتباه نکنم. آره دقیقاً درست بعد از جام جهانی 2006 تابستون تموم شد من اومدم اینجا. آره و یه همخونه داشتیم که اصلا تجربه عجیبی بود. بعد دیگه خودمون اومدیم بیرون و ایرانی هم بود دوستمون. آره دیگه مشخص، ولی حالا اونو اصلا بگذاریم که بعدش هم اونجا قشنگ بزرگ شدیم. آره اونجا آره کلا خلاصه همه اینا به این که اگه من الان برنامه ایرانی درست کردم برای دوستان
چند سال؟ 7 سال 12 سال. 12 سال نه من و تو رو میگی دیگه. تو چند سال من تو بودی؟ تو 2022. من 2023 تکنیکلی من 17 جنوری. ولی به خاطر حاجی به خاطر توه، یعنی یه تاثیر عجیبی تو زندگیمون گذاشتی. رفاقتمون obviously. نه اگه ما جوانان رو نمی نوشتیم، اگه اون شبا رو من با تو نداشتم، منم شاید دیرتر یا یه جور دیگه شاید حالا اگر قرار بود وارد میشه. چون که قبل از که ما هم دیگر ببینیم می نوشتی، اکسپریمنت میکردی، ولی موقع همون نوشتن فیلمنامه‌مون بودش که فکر کنم تو هم شعر نوشتن و جدی تر شروع کردی. یه ترانه هم نوشتی جوانی. تو ترانه نوشتی؟ آها حاجی تو شعر نوشتی برای فیلم. بعد ما رفته بودیم یه شب مولان روژ. بعد تو پارکینگ اومدیم، بعد گفتی ببین مولان روژ یکی از کاواره‌های آره یکی از کاوارهایی هستش که اون موقع میرفتیم. بعد بیرونش اومدیم، من گفتی حاجی نگفتی اون موقع، نمیگفتیم حاجی، ولی البته گفتی که ایرج عطایی شعر نوشته. ایرج گفتی؟ نه منفعل‌زاری که شعر نمیگفت. نه ایرج گفتی به جوانان اینجوریه. بعد تو خوندی، بعد گفتم حاجی خیلی خفنه، خیلی باله. و گفتی اینو من نوشتم. اوکی میدونی چرا؟ گفتم چرا خب نگفتی؟ آره برای که فکر میکردم مثلا ممکنه جدی نگیری. یک دو همین فن رو به بابام یه بار زدم، انقدر مینوشتم، بعد مثلا خب بعد انتقاد میکرد دیگه میکرد. بعد من بعضی وقتا گفتم آقا این ترانه خوبه، باز بابا میگه پخته نیست مثلا. آره چند سالی که 17 سالی برعکسش کردم، گفتم بابا اینو فلانی گفته، اینو من گفتم. بعد خوندم گفت ببین چقدر اون خوبه، ببین این شد که فهمیدم درست شد. آره که اونجا من اولین بار فهمیدم که می نوشتی ولی نمی گفتی. مثلا من 17 سالمون بود به من گفتی که اینو من نوشتم. بعد یه جور انگار مثلا 6 ماه اول به هیچ نمی گفتی، خودت می نوشتی، داشتی خودتو پیدا می کردی. از 15 سالگی شروع شد، ولی تراپی بود دیگه. میرفتم تو اتاق در میبستم و یه موسیقی متنی که فقط باشه، تلویزیون ساش بلند بود. پس قشنگ داروش هم باعث شد که بخوای بنویسی دیگه. چیز باعث شد دیگه، اون آلبوم بچه‌های ایران باعث شد. بچه‌ها این کار فردای شماست، یعنی یه جایی بعد پشت سرش یه آهنگ حماسی میاد با شما آیندگانم. حاجی من حس میکنم ما ساعت‌ها میتونیم حرف بزنیم. میخوای من مثلا 10 قسمت دیگه هم بیام، 20 قسمت دیگه بیام؟ که بعد هر از گاهی بیای. اصلا الان تازه اولش رو داریم تاچ میکنیم که تو چرا اومدی؟ آره یعنی به من و تو هم نرسیدی. هم نرسیدی اصلا. ما تازه می‌خواستیم ببین تیوی نه. آره چیه بابا بخوای بیای بشینی الان تو جوری داری نفس میکشی تو میکروفون که ببین چیه بابا؟ چیه جیگا بابا؟ چی بودی؟ فکر کنم آب میخواد. خب باش آب بیا بریز، منم برش میخونم. شلوار خوندم، انقدر خونده نمیدونم. تو یه شلوار دزدی، تو فقط شلوار میدزدی. تو یه شلوار دزدی، تو فقط شلوار میدزدی. شلوار دزدی، تو فقط شلوار میدزدی. بعد اینجوری میشه چون راجب شعر و ترانه یعنی اینقدر ملت ها کردن. میخواست بگه که منم بلدم، منم میتونم، منم میزنم، منم میتونم. وای یه مدتی یارم تو انقدر منو تو گوزناری دیده بودیم، تو انقدر ادای بهروز وثوقی رو در می آوردی و نه هر دو در نقش معتاد. آره راه میرفتی. بعد این انقدر میرفت رو اعصاب مامانت. بعد جالب اینجا بود که آره بعد تو از قصد دوباره ادامه میداری. بعد آره غلیظ‌ترش میکردم. آدم نمیدونه چیه توش که باعث میشه بخوای کارا رو بکنی، ولی احساس خوبی بهت میده. پس حتما یه کرم یه چیزی هستش، شاید بازیگری اسمش. تئاترمون اومدی هفته پیش دوباره یعنی برای بار دوم اومدی، چی فکر میکنی؟ واقعا تئاتر من از اینجا دو بار دیدم. آره از اینجا جونم چشم تخم پیشونیته. ولی جالبه تو تئاتر خوندی، من دارم تئاتر بازی میکنم. چقدر همه چی اصلا برعکس تو زندگی. بعد من حاجی به نظرم آخه منم به نظر خودم هنرپیشه افتضاحیم. مثلا تو کارگردان بهتری هستی پشت دور شاید، ولی یه دونه داری که در نقش رئیس یا مدیر من و تو
من اونو دوست دارم. آره من اونو دوست دارم. یه دونم ساخت که پخش نشد. حاجی فیروزه. حاجی فیروز یه بار پخش شد بعد کشید از آن. آره علی مدیری بازی می‌کنه. چی میگه؟ انسرینگ ماشینه. اوکی ساری واقعا حواسم رفت این بر. نه اوکی کارتو بکن. بانا بخش. نه آخه نمیذاره اینجوری فقط 3 ساعت پادکست میشه که من میگم خوب بودید برم سلام سگ تو یه سگی نمیشه اینجوری که 45 دقیقه یه منم هستمی لازم داره. آره بانو بیا اینجا بشید. بابا آها بیا بشید دادی بشینه بیا. دادیشو گوش میده. کدوم آلبوما تو زندگیت بیشتر رو تاثیر گذاشتن؟ یکی گفته بچهای ایران بود. بچهای ایران بیشترین تاثیر رو گذاشت. از همون اولش که اوورتور شروع میشه عبدی امینی زنده یاد. آخه بیشتر آلبوم داریوشی نداشتی؟ با اینکه خیلی فن بودی. ببینید چی میشد، مثلا یه سری کارا بود که قبل از انقلاب بود که اینا گلچین میشد میومد بیرون، مثلا ربطی هم من بعضیشون نداشت، مثلا یکیش مثلا 5 سال بینش فاصله، حالت گریتست هیت استوری داشتن دیگه. بعد از انقلابم این روند بعضی وقتا پیش میومد که حالا مثلا میگم با من از ایران بگو رو این تو هم بذاریم، آردی بوده توی آلبوم، حالا تو اینم بذاریم، یا آهای مردم دنیا رو هم اینجا بذاریم، مثال میزنم. بنابراین نمیتونم بگم کدوم آلبوم پرسی، ولی به جز بچه ایران البته میتونی مثلا بهترین آلبوم برای تو آل تایم بچهای ایرانه؟ اگه صحبت از تاثیرگذاریه آره، ولی مثلا ستاره‌های سربی ابی هم عجیب غریبه برام، ولی هیچ وقت اون کاری که اون آلبوم نه، ولی سخته، خیلی برای من سخته، چون چند تا کار اساسی از چند نفر. تو چی؟ تو کدوم ایرانی اول؟ ببین من اول آهنگی که فکر کنم، ببین بچه که بودم همش تو ماشین اینا موزیک اینا ایرانی گوش میکردیم، خونم کاست زیاد داشتیم، هایدی دوست داشتم، من ایبی باز میدونم ایبی باز بودم، ولی فکر کنم اول آهنگی که یارمه کاست واکمن میذاشتم مثلا شاید 7 سالم بود، حالا یه نفره گرفته بودم و هی دوباره عقب میزنم دوباره گوش میدم دوباره هی عقب میذارم، یه آهنگ سندی فکر کنم که از اولی آهنگاشون هم بودش. نه در واویلا در واویلا اینجا رامون نمیدم واویلا ببخشید آقا زربان واویلا زربان جونه بچه واویلا. حاجی اون اولش هم خیلی یه اینترو عجیب غریبی داشتش و من یارم خیلی کوچیک بودم، شاید 7 سالم بود. آره این متفاوته. نه سندی از این بابت اینجوری بود، کار اولش عجیب بود، یا پری پری مثلا تعارف و اینا سوژه باحالی بشه. یه دونه هم داشتن حاجی یا کتک نزن. آره بعد یارمه حاجی مثلا بگو بالا 18 است. نه بالا 18 نیستش، از این کارهایی که آرام بچی بود unconsciously انجام میده نمیدونی خودت چرا. اون موقع یکی از دوستا اسمشو نمیگم ایرانی بودش، بعد از بابا و مامانش هر دو کتکش میزدن، زیادم میزدن. بعد من کانوینس کردم، بعد نمیدونم تو هم اینجوری بودی یهو وقتی مثلا 6 سالته 7 سالته میرفتین یه آهنگ میذاشتی بعد جلوی پدر مادر میومدین پرفورم کنین، از این چیزا داشتین؟ پیش میومد شاید نه، ولی میدیدم میکنن. آره بعد ما کانوینس کردیم که مثلا الان میخوایم بیا پرفورم، قانع کردیم که این آهنگو بذاریم کتک نزن. ولی کتک هم میخورد آخه. آره این یه جوری بود میخواستم مثلا بگم مبارزه کنیم که اون ساید سویدین بودش که آره رفیقت حال بدی. آره نه بدتر نشدش، ولی یارمه که رفتیم این چیز که انا داشتم نگاش میکردم مثلا کتک نزن. خب بچه‌ش بعد بدتر بیشتر کتک خورد. بدتر نه فکر نکنم بیشتر کتک خورد، ولی شاید یه ذره شرمنده شد، تاثیر گذاشت. خانوادگی هم بودن دیگه، مثلا خانواده من بود، خانواده اون بود، خانواده چیز بود. ولی خب شاید کتک کنم من نمیدونم، شاید بعدش. ولی جالبه اون موقع میزدن بچه‌ها رو تو سوئد، من یادمه منم داشتم یه سری اساسی میزدن. آره یعنی نه یه هر از گاهی، ولی مثلا بد جور. آره یادم یه دوست خوبی من داشتم که باباش اصلا ببین آخه ایرانیای اون زمان هم خیلی هاشون دمیج بودن حاجی، فشار عجیب غریب. اینا اولین نسلی که از انقلاب بعد از انقلاب اومدن بیرون اکثرشون، یا مثلا مثل ما که بعضیا که قبل از انقلاب اومده بودن قرار بود برگردن نتونستن موندگار شدن. دمیج زیاد خیلی
طلاق چقدر زیاد بود. طلاق خیلی زیاد بود. هیچ نرمال نبود. که جدا نشده بودن عجیب بودن دیگه. مثلا اینجوری شده همه چند وقت پیش یکی از دوستامو دیده بودم، یه چند وقت سوئد زندگی کرده بود، گفت چرا، البته حرفش زیاد فیر نبود، گفت ولی چرا شمایی که پسر و دختر فرق نمیکنه سوئد به دنیا اومدن چرا همتون یه منتال پرابلم دارین؟ ایرانیات. کی گفت اینو؟ علی احمدی ها. که البته این نظر من نیستا، نمیفهم. من به نظرم هممون منتالیشو داره. نسلی هستیم که وقتی مادرامون حامل باردار بودن جنگ بود. آره. مثلا بعد یارو به اومده هنوز تو سوئد داره کارهای، تنها چیزی که میتونه هنوز داره نمیتونه لتگو کنه کارهای سیاسی هستش. مثلا داشتیم دیگه مثل دوست پویا کاملا کمونیستی زندگی میکردن، در یخچالو نمیتونستش بیشتر از 3 بار باز کنه. اون دامون بود. نه پویا انقدر چیز نبود. نه اون دامون بود. دامون پدر چپی که آقا یخچال روزی 3 بار باز میشه، صبحونه نهار شام. تو سوئد دامون علاقه‌مند میشه به بوکس، شبا میره باشگاه، گرسنه که برمیگرده مسجدی باز شده بود تو محلشون اونجا تو استکهلم. میره قیمه نظری میخوره، خوشش میاد. در ادامه یک چیز افراطی وصل به القاعده. همین دیگه. فکر کن چجوری سر یه قیمه نظری و سر افکار خیلی چپگرایی پدر. ببین ایرانیایی که رفتن سوئد، خود سوئدی‌ها میگن یکی از most successful موفق ترین فرانسوی میگفتی؟ آره. ایرانیایی که رفتن سوئد موفق ترین گروه خارجی بودن که یعنی هست جزو اونا هستن دیگه. ولی با این همه بگیج باز تونستن، اینو میخوام بگم، یعنی با اینکه نورمال نبودن، با اینکه ذره آره راست میگی دمیج بودن، تازه مملکتشون از دست داده بودن، باز اومدن تونستن یه نسل دومی بدن بیرون که الان هم میبینین نوشی دادگستر، نمیدونم این همه ایرانی توی پارلمان و آره نه اصلا همه جا آلمان آره. بری، اتریش بری، آمریکا، کانادا موفقن. دمشون گرم. دیوانه‌های موفق. یه دوره عجیبیه دیگه، مثلا دوره‌ای که ما تجربه کردیم. ما مثلا جابجا میشیم، من و تو الان از سوئد مثلا میایم آمریکا، چقدر یه چیزایی سخته، ولی تازه ما به انتخاب خودمون میایم مثلا درس بخونیم. اونا به زور یا اجبار یا آره نه فرق میکنه. بعد بیا یه کشورهای سخت و سردی مثلا آلمان و کانادا و سوئد و دهه 80 نیویورک حتی، یعنی ایست کوست هم میومدی. مثلا فیلم فرستاده که گفتی تو کلکشنت بود، اون فضا رو تصور کن به عنوان ایرانی که واقعا حالا داره تو نیویورک زندگی میکنه. واقعا خیلی خیلی عجیبه ها. دممون گرم. دمشون گرم، دممون گرم. جالبه، من فکر میکردم که بخش مهاجرت و تمام این حرفا یکی از چی میگن سوژه هایی باشه که تکرار میشه تو این پادکست با همه، چون هممون مهاجریم هنوز و همچنین. آره. برای همین هر کی میاد قصه خودشو میگه. رسیدیم به جوانان و فیلمنامه و همین حرفا، هنوز به من و تو نرسیدیم. آخه بعد بگیم ما کجا با هم زندگی کردیم؟ به دانشگاه هم نرسیدیم. به دانشگاه هم نرسیدیم. میخوای یه سری اینجا یه تلویزیونش حاجی نمیتونیم اسکیپ کنیم که اینجا ببین تیوی رو زدیم. آره وقتی که اومدیم اینجا درس بخونیم من اصلا دوستان میدونن میخواد راجع حرف نزنیم بزنیم چیکار کنیم. زندگی نامه است مگه. آره یه تجربه داشتیم توی تلویزیون اینترنتی به اسم ببین تیوی که باعث شد بریم لندن، سوئد، لس آنجلس، لندن، همه اینا قبل از که ما 24 سالمون بشه. آره. قبل از 25 definitely. و تو 2 تاش همخونه بودیم دیگه. تو سوئد همسایه بودیم، آمریکا همخونه، لندن همخونه. من و تو تأسیس شد و تیام تو جلسه اول که جلسه گروهی بود فکر کنم 6 نفر بودیم. یادم رسا بود، مریم تهرانی، کیوان، شهرت، آره واقعا، عباسی، تو، من، عباس طلویی، پتکین آذرمهر، 8 نفر مثلا. تیام گفت که من یه ایده دارم برای یه برنامه‌ای. 4 نفر میرن خونه هم شام میخورن، به هم امتیاز میدن. نه ایده که کلا مال من این برنامه بودش که پخش میشد، ولی من تو سوئد دیده بودمش. آره سوئد شده بودی، داشتی میگفتی جلسه اینا رو داشتی میگفتی. آره اینجوریه که مخالفت شد که آقا مگه تو فکر می‌کنی ایرانی‌ها اینجوریان که بگن بفرمایید تو فیلم بگیرید تو خونمون و حریممون؟ آره یعنی یه حالت مثلا مسخره تو نمیدونستن که ما چقدر
حالا این کلمه بهتر نمیتونم پیدا کنم ولی عشق دوربین هستی. بعد چی شد که تو ماکت رو ضبط کردی؟ خودت رفتی با چند نفر 4 تا ماکت؟ یعنی پایلت میگم ماکت تو آره ماکت هم میگن. آره. برنامه صفر هم میگن. آره آزمایشی هم میگن. واقعا پخش نمیشه که صفر. پخش هم میشه. ما پایلت ما پخش شد. پس پایلتتون درست بود. یعنی من تو خاطرم کدوم داری میگی؟ بفرمایید شما. خب نه پایلت نگرفته، اولی که ضبط کردیم پخش کردیم دیگه، همون یعنی که قبول شد. چی شد که از اون ذهنیت بودن. که نه بابا ایرانی راه نمیده تبدیل شد به اینکه اوکی برو انجام بده؟ اونش من یادم نیست. اونو میگی؟ فکر کنم کلا خسته شد. ببین توی یکی از اون موداش بود که مثلا داشت با یکی دیگه سر مثلا یه چیزی دیگه صحبت میکنه. اون موقع حاجی اصلا شروع هم نشده بود دیگه، 1000 تا کار بعد میکردش. از نمیدونم اتاق چیزو بسازه که سرورا توش باشه، از این برق و اینا داره. تو کاپشن فکر کنم وسط ارگانایز کردن اینا که ما وایساده و من میگم آقا این برنامه‌ای که من خیلی خوبه بگی دیگه برو، که بعد به فرمایش شام جوری شد طوری شد که حالا چند سال بعد من و تو آنتالیا داریم راه میریم. یا آقای از دور تو رو 6 ماه بعد چند سال بعد اون استانبوله. آنتالیا رو میگم که رفتیم هم تابستون. خب یکی از دور تو رو دید داد زد گفت بفرمایید شاه که تو گفت. ولی استانبولی که تو میگم خاطره جالبیه، اگه دوست داری بگو. دیگه یکی از اون سفرهایی بود که وقتی ما دیدیم، چون ما لندن اول بودیم واقعا نمیدونستیم که کسی ما رو میبینه یا نه، چون که از ایرانیای لندن اوایلش هیچ لاوی نمیگرفتیم. 6-7 ماه اول ما اصلا نمیدونستیم پخش میشیم نمیشیم، کسی میبینه. به خدا نمیدونستیم. مثلا آکادمی گوش که کسرا، من یادم مثلا کسرا اومد با مثلا بگو 5000 تا فالوور، یک شب شد 100,000 تا مثلا یا هر چقدر. فهمیدیم که اوکی. نه آخه اون موقع فالووری نبودش، فیسبوک بود. 2010 دارم میگم. تو چیزو میگی، من میدونم تو چی میگی. تو میگی خب ببین تیوی هم که قبلش داشتیم ملت یه سری میدیدن. خب ولی نمیدونستیم که چی جوری میبینن. آره. یعنی همه میبینن. آره به قول تو مثلا ما رفتیم ترکیه اولین بار 2000 عید 2019 بعد از عید بود 2011 یعنی ما اولین برنامه عیدمون هم پخش کرده بودیم. شاید یا می‌خواستیم برای اون سامسونگ سپانسر شده. سامسونگ ما قبلش رفتیم اونجا. ما رفتیم قبل از نوروز. ما بعد از 6 ماه که افتتاح شد شبکه با همین آکادمی موسیقی گوش و همون موقع عید بود خلاصه ما رفتیم ترکیه. من و تو و سالومه. درسته. رفتیم اونجا قشنگ متوجه شدیم که چقدر دوست دارن، چقدر میبینن، چقدر استقبال میکنن. بعد یهو آره دیگه نقاشیش خودت بگو بهتر میگی. نه آخه رفتیم هتل. رفتیم هتل. گفتم بریم مایو بگیریم، اومدیم بریم تقسیم تو استقلال که همه فروشگاه هست. یهو از 2 نفر اومدن سلام میتونیم عکس بگیریم، 2 نفر شد 4 نفر شد دیگه. یواش خیلی صمیمی و عجیب غریب بود. یعنی اصلا لاف من اصلا انقدر عشق میدادن، من بهت زده و با همه عکس میگرفتم. یعنی اصلا بلدم نبودیم. بعد یهو دیدیم کل خیابون. بعد رضا عطاران اومد. آره که من اون موقع نمیشناختمش. که گفتش عمو تیام بیا عکس بگیر همه با هم دیگه. من تو سالمه بودیم که من اومدم سوئدی فقط وایسادم به سوئدی گفتم ومهان این کیه؟ تو هم گفتی آخه تو گفتی زایی بازی در نیار معروفه. تو نگاه نمی. نه آخه چیزم بود، من واقعا بزنگارم اخیراً دیده بودم، خیلی دوستشم داشتم. عجیب بود دیگه برامون همه. فکر کن این همه ایرانی یک جا. بعد ولی خداییش هم اوایل لندن که بودیم مثلا میرفتیم جای ایرانی هیچکی انگار میدونه. یه چیز جالبیه اینجا هم راجع به همین مسئله خواننده‌های لس آنجلسی میگن. ما اینجا مثلا میریم سوپر مثلا نگاهت هم نمیکنن بعضیا. مثلا یهو میریم کلن آلمان مثلا میریم توی حالا هر چی نه نگاه نکنن اونش باز اوکی. بد بودن با ما. مثلا من یادم یه شب من تو یه جمع بودیم قشنگ، امیدم بودش، همه بچه‌ها بودیم، می‌خواستیم بریم یه کلاب. سن و سالا. آره کلاس بریم کلاب. ما رو کلاب ایرانی ما رو ندادن. فهمیدم دیگه اون دم دریه مثلا شاید دوست دخترش بریم چند بار اوایلش زیاد اتفاق می افتاد. برای همون من اولش واقعا فکر نمی‌کردم. گفتم حالا شاید یه سری می‌بینم برنامه رو، ولی فکر نکنم کسی اونجوری بشناسه منو. تو فکر کردیم نه شوک شدیم و چقدر تجربه بی‌نظیری بود. حتی یادم وقتی برگشتیم اتاقمون یه سویت گندم داشتیم، من و تو سوا بودیم، سالمون ور بود. بعد یه پذیرایی مشترک داشتیم. گفت که
بریم دوباره. آره یعنی بریم تو استقلال که فقط این و طبیعی هم هست دیگه. تو فکر کن هر کاری میکنی میری فقط لاو داری میگیری، آف کورس چیز میشی. تو هر کاری میکنی، تلویزیون، هنر، هر چی هست، تو منتظر برگشت موجی. بعد چه برگشتی؟ ما مثلا هیچ اتفاقی نمیافتاد، نمیفهمیدیم چه اتفاقی داره میفته، چقدر داره تاثیر میذاره. و اون سفر خوبی بود، سفر برای من خیلی خاطر انگیز. دوران خوبی بود کلا. اون من و تو اون 4 سال اولش اصلا ماجیکال بود. آره خیلی تو استودیو اولیه واقعی بود. آفرین. چند وقت پیش داشتی میگفتی مثلا 3 شب از اتاق ادیت میومدی بیرون یا کیو میدیدی؟ آرش آشتیانی راه رو راه خوبی داره مثلا روی برنامه کار میکنه. اون ور یکی داره اینجوری 3 شب مثلا 3:30 صبح میرفتی بالا. امید داشت وایس، من امید نشستم برای بفرمایشام داشت وایس میگرفتش. هیچکی اصلا یا اوایلش بابک ساعتای کاریشو حساب نمیکرد. ما اصلا روز تعطیل نداشتیم. نه یعنی ما 700 و چند روز پشت سر هم کار کردیم. الان که فکر میکنم یه تاش کولت بیهیویر نبودش از طرف ما. یعنی چرا؟ ببین یه وابستگی عجیب. بعد ما 1 سال خورده ای، نزدیک 2 سال منتظر این بودیم که این فقط راه بیفته. کیوان میگفت هفته دیگه ماه دیگه. فکر کنم ما به همه میگفتیم میخوایم یه تلویزیون رو بندازیم مثلا 2 سال. بعد به همه هم شاخ مثلا از یه اعتماد به نفس هم داشتیم، مثلا میدونستیم آخه میگیره. اینجوری بودی که میایم میتری کنیم. بعد از 2 سال مثلا طرفو میدیدیم مثلا اینجوری میکنه که یارو میگفتش که چی شد پس. ولی آره برای همون منتظر بودیم، تشنه بودیم. آره خیلی باحال بود. همین که تو فکر کن 2 تا 365 روز پشت سر هم کار کنی خودش، یعنی فقط اسمش عشقه، هیچ چی دیگه نیست. 8 9 10 هر وقت صبح بیای، 11 1 صبح بری، بعضی وقتا دیرتر. یه مدت که اونجا میخوابیدم مثلا، یادته من و تو سام سرمدی یه مدتی تو اتاق داشتیم میخوابیدیم، تو استودیو میخوابیدیم. چند هفته خوابیدیم، 1 ماه. من و سام بیشتر از تو، چون تو مجارستان بودی داشتی به فرمایشام ضبط میکردی. آره چقدرم تو شاکی بودی چون بعد همه چیزامو من جمع میکردم، تو جمع میکردی. هم خونگی دیگه. یادم یه بار مامانت گفتش که شما ازدواج هم بکنین احتمالاً 2 زوجه 4 نفری میرین توی خونه. آره داره همین هم میشه تقریبا. آره نه باحاله. ولی همین که گفتیه بعد دوباره بیای، دمت هم خیلی گرم. آره حاجی ما تازه اصلا راجبه نزدیک زندان رفتنت ببین سن کوئنتین 2006 نگفتیم، اصلا حرف نزدیم. حالا شاید خیلی این البته کلیک بیت خوبی میشه نبود حالا، ولی خب تو یه داستان اینجا از گوشت رد شد دیگه. اونو اصلا خود اون یه 2 ساعت میتونه راجعش حرف بزنیم. اون داستان باحاله. یه تیزر بدم، رها با یه سایکوپتی بودش یه مدتی که نزدیک بود زندگیشو خراب کنه. دوران چیز البته کالج. داستان 20 سال درست 20 سال پیش. آره نزدیک بود. من اینجا نه چیز قسمت بعدی نزدیک بود برم زندان. چند جور بگم. من نزدیک بود برم زندان. این خیلی تاثیر بود. ولی آره به آخرش نمی‌رسیم فکر کنم. خب پس بذار بخوام یه کار کنم. بریم. بری رفتی یا نه بری دیگه رفتی یا اوکی یه بار دیگه بریم. آخه کسی نمیدونه، فقط اون یه نفر میدونه. خب بریم نه دستو گفتم آقا دمت گرم. پس خودت دوباره بیای دیگه. بریم. نمیخواید بریم. بری دیگه رفتی یا اولی بهتر بود.